امروز قراره با هم یه زیرلیوانی بسازیم که هم آرومت میکنه هم دکورت رو خاص. سلام دوستای خوبم. وقتی صحبت از آرامش و تمرکز میشه کمتر چیزی به اندازه ماندالاها میتونه ذهن آدمو آروم کنه. حالا تصور کن این طرح‌های شگفت انگیز با رنگ‌های درخشان صدفی و کروم در دل رزین بدرخشن و تبدیل بشن به یه اثر هنری کاربردی مثل یه زیرلیوانی. تو این ویدیو قراره با هم ترکیبی جادویی از هنر رزین و طرح‌های سنتی ماندالا بسازیم، کاری که نه تنها زیباست بلکه لحظه به لحظه ساختنش یه جور رنگ درمانیه. پس آماده شو برای یه سفر رنگی پر از جزئیات، تکنیک‌های ناب و آرامش واقعی. آماده ای؟ بریم سراغش. آماده سازی طرح. اولین چیزی که لازم داریم یه قالب سیلیکونیه که کفش طرح ماندالا قالب گیری شده. اگه همچین قالبی نداری میتونی یه طرح ماندالا رو پرینت بگیری و اونو زیر قالب شفاف سیلیکونی بذاری. با این کار مرزهای طرح از زیر قالب معلوم میشن و میتونی رنگ‌گذاری دقیق داشته باشی، انگار همین طرح از اول توی قالب بوده. انتخاب رنگ‌های پودری. میتونی از انواع رنگ‌های پودری استفاده کنی، اما بهترینشون رنگ‌های پودری صدفی و رنگ‌های کروم هستن که بتونی کف قالب رو باهاشون رنگ کنی. من اینجا تقریبا از یه طیف رنگین کمانی میخوام استفاده کنم و تو میتونی از هر تعداد یا طیف رنگی که دوست داری به سلیقه خودت استفاده کنی. رنگ‌آمیزی قالب. یه قلموی کوچیک و نرم برمی‌دارم و رنگ‌گذاری رو از لبه‌های قالب شروع می‌کنم. من با رنگ پودری صدفی بنفش کارو شروع کردم و به آرومی تا اولین خطوط طرح ماندالا ادامه دادم. نکته مهم اینجاست که این مرحله رو خیلی آروم، ذره به ذره و با دقت انجام بدید، چون پودرهای صدفی سبکن و راحت پخش میشن. این بخش واقعا یه جور مدیتیشن تصویریه، لحظه به لحظهش آرامش داره، پس ازش لذت ببر. یه بخش رنگ شد، پودرهای اضافه رو از قالب خالی میکنم. برای اینکه مطمئن بشم پودر جایی که نباید باقی نمونده، یه گوش باکن برمیدارم و آغشته به الکلش میکنم و سطح داخلی قالب رو با دقت پاک میکنم. یادت باشه اولین رنگی که روی قالب سیلیکونی میزنی در واقع در نمای نهایی میشه قسمت روی کار. پس اگه اشتباهی رنگ بریزه باید همونجا تمیزش کنی. ادامه طیف رنگ ها. قلممو با یه دستمال تمیز میکنم و سراغ رنگ های بعدی میرم. آبی صدفی، فیروزه‌ای، سبز، طلایی، صورتی و زرشکی. به همین ترتیب ذره به ذره داخل طرح ماندالا رو با رنگ‌های پودری پر می‌کنم. تو میتونی به انتخاب خودت رنگ‌ها رو کم یا زیاد کنی، یه طیف خاص رو دنبال کنی یا حتی از رنگ‌های مکمل یا ترکیبی استفاده کنی. هر تصمیمی که بگیری قراره یه کار هنری مخصوص به خودت بسازی.
آماده سازی رزین. نوبت میرسه به مرحله رزین کاری. اول با ترازو مقدار رزینی که نیاز دارم و اندازه میگیرم. حتما ترازو رو صفر کن، بعد رزین رو بریز و نصف مقدار رزین هاردنر اضافه کن. این کار رو دقیق انجام بده، مخصوصا توی کارهای کوچیک نسبت درست خیلی مهمه. البته اگه هاردنرم چند دهم گرم بیشتر باشه بهترم هست، چون کمک میکنه تا کار کاملتر خوش بشه. در مورد میزان دقیق رزین و محاسبه‌اش قبلا یه ویدیو به اسم چقدر رزین لازمه منتشر کردم، پیشنهاد میکنم حتما ببینیم. رزین و هاردنر رو حدود 3 تا 5 دقیقه خوب هم میزنم تا کاملا شفاف بشه و هیچ رگه سفیدی باقی نمونه. دقت کن موقع هم زدن کف و دیوارهای ظرف رو فراموش نکنید، چون اگه هم زدن ناقص باشه بخشی از رزین خوش نمیشه و کل کار خراب میشه. پیشنهادم برای نوع رزینی که میخوای در قالب استفاده کنی رزین نیمه غلیظه که برای ایجاد اکثر بافت‌ها توی قالب مناسبه و در عین حال طی واکنش خوش شدن رزین دمای بالایی ایجاد نمیکنه مثل رزین غلیظ و عمر قالبت بیشتر خواهد بود. ساخت رنگ. برای هماهنگی با رنگ بنفشی که دور قالب زده بودم از ترکیب رنگ خمیری آبی و قرمز استفاده کردم. یادت باشه رنگ‌های خمیری سنگینن، پس مقدارشون باید کم باشه وگرنه باعث میشه رزین چسبناک و لاستیکی بشه. برای درخشش بیشتر کمی پودری صدفی بنفش هم بهش اضافه کردم. نکته مهم اگه میخوای رنگ‌های پودریت مخصوصا رنگ‌های کروم در نهایت بدرخشن، زمینه کارت رو تیره یا حتی مشکی انتخاب کن. اینطوری کنتراست خوبی ایجاد میشه و رنگ‌ها بیشتر خودشون رو نشون میدن. فندکگیری و ریختن رزین. بعد از اینکه رنگ و رزین رو به خوبی ترکیب کردم یه فندکگیری انجام میدم تا حباب‌های روی سطح لیوان بترکن، چون اولین قسمتی از رزین که کف قالب قرار میگیره رزین سطح لیوانه و اگه پر از حباب باشه این حباب‌ها کف قالب گیر میکنن و نمیتونن بالا بیان و در مراحل بعد که فندک میگیریم از بین نمیرن. کل رزینم رو داخل قالب میریزم و رنگ‌ها شروع به حرکت به سمت مرکز میکنن و رگه‌های پودری حتی پشت کارمون رو جذاب میکنه. اجازه میدم حرکت رنگ کامل بشه و حباب‌ها فرصت اومدن به سطح رو داشته باشن. موقع فندکگیری نهایی دستم رو سریع روی سطح حرکت میدم تا حرارت به یه نقطه متمرکز نشه. این کار از سوختن رزین یا آسیب دیدن قالب جلوگیری میکنه. در نهایت میتونی یه کاور روی قالب بذاری تا از گرد و غبار و حشرات محافظت بشه. بعد از 24 ساعت وقتی رزین کاملا خوش شد از قالب جداش میکنم. لایه نهایی تاپ کوت. برای اینکه رنگ‌های طرح ماندالامون آسیبی نبینن طی استفاده و کارمون شیشه‌ای و براق بشه، به ضخامت 1 تا 2 میلیمتر برای سطح کار رزین آماده میکنم، نصفش هاردنر اضافه میکنم و خوب ترکیب میکنم. همیشه برای لایه نهایی تاپ کوت پیشنهادم بهت استفاده از رزین غلیظه که هم دوام و مقاومت بیشتری داره، هم کنترل و هدایتش راحت تره. رزین غلیظ به خاطر غلظت بالایی که داره خیلی بیشتر حباب ایجاد میشه حین هم زدنش، اما چون داریم در ضخامت در حد میلیمتر استفاده میکنیم به راحتی این حباب ها به سطح میان و با فندکگیری محو میشن. رزین رو کامل روی سطح پخش میکنم، سعی میکنم کم کم اضافهش کنم که از کناره ها شوره نکنه و به پشت کارم نره و بعد حبابگیری نهایی رو انجام میدم و میذارم تا کاملا خشک بشه. اگه از بازی با رنگ ها و ساخت این زیر لیوانی با طرح ماندالا لذت بردی آماده باش، چون توی ویدیو بعدی قراره با هم بریم سراغ یه پروژه فوق‌العاده شیک‌تر. پیاله رزینی با طرح سنگ مرمر دقیقاً مثل تیکه از طبیعت، لوکس و جذاب. همچنین یاد میگیری به رزین فرم بدی و به شکل پیاله درش بیاری. پس حتما سابسکرایب کن و زنگوله رو بزن که یادت نره قسمت بعدی رو ببینی. یه دنیای جدید از بافت و رنگ منتظرته. تو ویدیو بعد میبینم.